بله. به اینا میگین چی به کردی؟ لیوان. یعنی کردارا میگن لیوان؟ لیوان خود نه فکر کنم اسم فرق میکنه با فارسی. نه لیوانه. اونا با زبان قدیمی میگفتن با زبان هرامی قدیمی میگفتن پرداخت. بعد به این که خریدم چی میگن؟ تسبیح. اینم تسبیحه. فرق نداره. اونا این بزرگا که این اونم تسبیح. اینا یه چیز دیگه میگفتند. ابلخ ها. گیورم که همون گیوه. چند این گیوا؟ به گیوه یه چیز دیگه میگه. کلاش. چند هست اینا قیمتش؟ 1.5. اوه خوب گرونه هم پول همیناست. کفشایی که خودم میرم. دیگه اینا دستسازه. گیوه دستسازه. هم زیرش هم روش کلم با دست بزن. 700 و 800 هم هست ولی سلام.
خسته نباشی. خوبی سلامتی.
خشتك لازمه الان نشمو ما ماما سري جاتك ولا هو
من تو قبل همه طورا وقتی فاید با من صدا زدم که مسافت پایین و بالا یکیه. آره. کدوم راحت تره خطرش خطرش کمتره ولی خب رو کوهستانیه داره عرب خواستیده میشه. میشه همه این برنفه آمد برگشت یعنی بری اورامان آمد بیه پایین. دیگه از خدا شد. چل نداره نکنه دکوریه نه تصویر به همه شو میکسن میدن تا چند نمه دادن Thank you.